سلام دوستان گرامی، شما از این خوبین؟ این روز یک در این پارک نشستگی بودیم که با یک پیرمرد صحبت کردیم. اون پیرمرد یک داستان نقل کرد، داستان از زندگی خودش و پدرش، و یک داستان جالب نقل کرد. گفت که در خونمون میگه پدرم میگه در خونمون مال داشت و گفت که مال کن گوسفند و گاو دامداری منظورم و مرغ بسیار داشت. مرغ بسیاره و میگفت قریب گفت هر روز اگر نباشد یه روز بعد پدرم گفت مرغ میکشت و میگه ما را با خود میبرد. وقتی که میرفتم میگه نگاه میکردم از بین میگه نمیدونم 100 و 200 نفر مرغا میگه اما مرغایی رو میگیری که سرشون پایین است، خم است و حتی در حالتی حتی جغجغ هم نه منظورم نه جغجغ نه خود نه دیگر سرشون همونا رو جدا میکرد و این مرغا هم جوان بودم هم پیر بودم، فرق نداشت. او رو میگفتیم میکشت و گفتم که بابا که پدر در لحن ایرانیان بابا گفته پدر میگه، ما تاجیکا بابا گفته پدر بزرگ نظر داریم، اینا بابا گفته پدر رو دانه میگه. بابا گفت چرا؟ گفت مرغای سرشون خم و ما رو جدا کردن میکشه و گفت که بچه چون گفت اینا گفت این موقعی که سرشون خم کردن اومدن که یعنی که وقتی مردانشون اومدن و گفت عجب. گفت عجب. بابا گفت چرا جوان است وقتی مرده اگه میفهمی اونا میگه سرشون خم است، خواب نیست. وقتی که ببین میگه دیگه مرغا مثلا میگردن و مثلا دان میخورند و یا اون کار دیگر میگه اینا در یک جا وایسادن، یعنی که دارن شونو فکر میگه که تمام گفت با اخیر رسیدن جانشون گرچه جوان هم باشد. یعنی که مرغ اونا خودشون رو با همین حالت آوردن، یعنی که میگه در حالت قربانی اکن. من روز دیگه وقتی که نفهمیدم گفتم مگر حیوان میشد حس کند که امروز یا فردا او رو میکشم. همین یک جا مغز سرم آمده و اون پیرمرد دوام داد بود. گفت که من میگفت از پدرم پرسم مگر مگر شما چگونه تو میفهمی که اینا دارن مثلا مردن میفهمی که من میگه از حالشون میگم از حالشون که میگم من مشکلی نیست، میگم چشمشون من میگم اون مرغ این مرغ رو ببین چقدر باید مرغ دیگر مرغ رو ببین چقدر شاد است و دارد چشمشون آتش، اینا چشمشون خاموشی رفته ایستاده است. همین اینا مریض نیستن، گفت اینا دارن میمیرن در مغز سرشون همینجوری. خب پیرمرد رفت و من در یک حالت از یک چه سببی مردم مهاجر خودم با خاطرم آمد. اونانی که مثلا در روسیه هم در زیر اذیت هم و میکنن، من میخوام بگم که هیچگاه حتی دونید که جانتان پس از نمیدونم 1 ساعت نیم ساعت یا پس از 2 دقیقه بیرون میاد که نمیگه از 1 روز پس هیچگاه پر شکسته و دل شکسته نباشید هیچ وقت و هیچگاه، نوابسته از اون حالتی که در حیات در زندگی چیزی که مشکلی میبید باید همیشه تا آخرین نفس
باید زیست کرد، زندگی کرد، نقشه ها کشید. این فکر خصوصی من است، شاید به دیگران خوش نیاید. همیشه در حال باید زیست کرد و همیشه سربلند باشد و هیچ گاه تن ندید. بعد مشکلی زندگی نباید تن داد، باید پیش رفت که با گفتی ایرانی که جلو رفت. ما نباید مثل اون مرغی که مثلا نمیدونم در سری اون مغز سری اون مرغ چی است، من نمیدونم، منظور اون شناس نیستم. اونا دارن خود را در مغز سر شما ما باید بمیریم، یعنی که تمام. نه، نباید این کار. ما مرغ نیستیم، ما آدمیم. بعد چی بازه بودیم، چی مشکلی که بر سری ما نبید، ما باید سربلند باشیم. آبرو، هویت، برتری خود ما را از دست هیچ گاه نباید داد. همیشه باید قوی باش در نزد فرزندان، در نزد خاندان، در نزد دشمن هیچ گاه سرخم نکن، نابسته هیچ وقت. خانه آباد باشه، سربلند باشه دوستان گرامی.